صنایع دستی افغانستان مطرح است و مردم خوشدار از صنایع دستی افغانستان است، چرا که بسیار یک کیفیت کار بلند را کار میکنند. چی زمانهای قدیم بوده و چی زمانهایی که فعلا کار میشه. مردم شوق و هنر افغانستان بسیار میپروره و بسیار دوست داره که از این استفاده کنه بر تنظیم دکور خانه خود. البته انتیک در اصل ما بر چیزایی را انتیک میگوییم که سر از او زحمت انسانی زیاد شده باشه، یعنی مهنت شده باشه، وقت سر زیاد ضایع شده باشه، اونو چیزا را ما انتیک میگوییم. چی فعلا جور شده باشه، چی قدیم جور شده باشه، مشکل نداره. چیزی که زیبایی خود داشته باشه، یک هنرمند، یک کسی که سر از او کار کرده باشه، اونو را به انتیک میگوییم. و فعلا که ما افغانستان خرید و فروش بسیار داریم، در این حسابی که صنایع دستی افغانستان است و هنر دستی افغانستان ما میخواهیم که در رشد بتیم و بتونیم که میره پیش ببریم. ولی این فشار یادآور شدم، کوچیایی که در کوه ها در صحرا میرن، طبعا بارندگی که میشه، چیزایی که زیر خاک مونده باشه، حتما بارندگی سیلاب داره. اونم چیزا رو ببینید که در سیلاب بعضی وقتا که هوا کمک خوب میشه پیدا میشه، در موره و سکه و گپا در باران و گپا پیدا میشه. البته و در ضمنش مردمایی که در دهات زندگی میکنن، طبعا یک جایی که مثلا یک کمک میکنن، من افتیده از پیش نفر یا میافن میارن. تو بسیاری از مردم از طرف سمت شمال از این طرف میگیرن، پیدا میکنن و میارن در افغانستان، در این کابل فروش میرسونن. خمون تو البته کسی در اصل تو کسی نیست که باستانشناس باشه باید تحلیل کنه که این چیزایی که مثلا در افغانستان طبعا در دهات است، مردم در قریجات است، پایین و بالا میرن و چیزا رو میتونن که پیدا کنن و چیزایی که مربوط هنر افغانستان میشه، مربوط موزیم افغانستان میشه، اونها رو خریداری کنن. خریداری نکنن موزیم باید مونده شود. این یک کس فکر نکنن در اصل باشه و اگر باشه ما ندیم تا فعلا نه بر مردم نشان بدیم که ما یک صنایع دستی افغانستان داریم و میتونیم که صنایع دستی خود چیز در سابق بوده و چی فعلا بتونیم که صنایع دستی خود رشد بدیم. این یک مسئول یک کس نیست در راست که این کار رشد بده. این مشکل کار مسلمته.